چهار چیز مرا زاده را ز غم بخرد، تن درست، خوی نیک و نام نیک و خرد. هر آنکه این چهار چیز روزی کرد، سزد که شاد زید جاودان و غم نخورد. درود دوستان عزتمند، کل علاقمندان شو برنامه‌های ذهنی، ما بازم در هفته نو روبروی شما هستیم در برنامه اینتלקטואلی میزانی خیرات، در برنامه‌ای که سوال برای دریافت کلمه پیشنهاد می‌گردد. یادآور می‌شویم برنامه مذکور جهت سزاوار استقبال گرفتن جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با مقصد ارزش‌گذاری به تاریخ و فرهنگ، زبان دولتی، سینمای ملی و دستگیری‌های پیوسته پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان منظور شما می‌گردد. البته در این برنامه تعداد خواهشمندان از دانشگاه و دانشکده‌ها می‌آیند و کوشش می‌کنند در همین سفره ما دانش و مهارت خویش را بسنجند و امروز در برنامه ما اشتراک می‌ورزند یک گروه خواهشمندان، دانشجویان بسیار هم سرتلاش با خواهش و ذوق از دانشگاه دولتی تکنیکی تاجیکستان به نام اکادمیک محمد آسیمی. همه اشتراکچیان را به شو برنامه ذهنی میزانی خیرات خیر مقدم میگوییم. خوش آمدید. در آغاز یک معرفی کوتاه میکنیم، کمی شناس میشویم و بعدا ما میگذاریم به معرفی بخش ها و پسون سوال ها رو پیشنهاد میکنیم. مرحمت، کی دسته رو معرفی میکند؟ سلام میگم با تمام تماشابینان عزتمند تلویزیون سینما. جمالدین زاده ساربان هستم، دانشجوی کورس دوم فاکولته تکنولوژی اینواسیونی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام اکادمیک محمد اسیمی. امروز در برنامه جوانان از کدام بخش‌ها گردآوری شدند؟ از بخش‌های از فاکولته‌های ساختمان، تکنولوژی اینواسیونی. یعنی شما در اینجا فقط بهترین ها را جمع آوری کردید تا یک بازی بسیار هم خوب رو منظور بیننده ها نمایید. بله. برنامه ما رو بغیر از خودتان باز کیها دیدن یا فقط خودتان دیدید؟ من خودم تماشا کرده بودم، رقابت بین دسته‌های دانشگاه آموزگاری تاجیکستان رو دیدم. بله. خب رقابت آنها چگونه بود؟ وقتی که من یکم مرتبه رو تماشا کردم، در دل من شوق پیدا شد که من در این برنامه باید که اشتراک ورزم. که من در چندین برنامه اینتלקטואلی تلویزیون تاجیکستان اشتراک کرده بودم و بعد که دیدم این برنامه رو با خواهش در دلم پیدا شد که یک دسته کرده در این برنامه نیز اشتراک ورزم. بله. شما شرط‌های برنامه رو با دوستانتان فهموندید یا ما بار دیگر بگویم؟ من یک بار فهموندم، اگر امکانیت باشد یک بار که شما فهمونید. البته برای نفرانی که از شرط‌های برنامه میزانی خیرات واقف نیستند و بیننده‌ای که شاید باری اول برنامه ما رو پیگیری میکنند، می‌سازد ما از شرط‌ها و بخش‌های برنامه یادآور شویم. در موسم سیوم برنامه اینتלקטואلی میزانی خیرات ما جهت انتخاب نمودن 3 اشتراکچی در دور اول 7 سوال پیشنهاد میکنیم. باید شما بیش از پیش تلاش کنید و بعد 2 سوالی جواب درست پیشنهاد گردانید تا اینکه در برنامه باقی بمانید. به هم دیگر کمک نمیکنید. در این برنامه سوال برای دریافت کلمه پیشنهاد می شود. ما سوال رو پیشنهاد میکنیم، مقدار حرف رو میگوییم. شما سوال رو در میزان خیراتتان برمیکشید و پسان جوابهای درست رو پیشنهاد میگردانید. در دور دوم ما با 3 نفر انتخاب شده 3 سوالی پیشنهاد میکنیم. اگر در دور دوم با مقدار زیادی سوال ها نفری از شما پاسخ درست پیشنهاد میگرداند، به دور سوم رخ میگیرد. در دور سوم ما با اشتراکچی انتخاب شده 4 سوال پیشنهاد میکنیم. در صورت با 4 سوال برنامه ما پاسخ درست گردانیدن، صاحب دیپلم از جانب ریاست کار با جوانان و ورزش شهری دوشنبه میگردند و این چنین شاه جایزه برنامه ما رو که به واسطه از سنگ‌های قیمت بها در کار بلند استاهای چیره‌دستی جمعیت دارای مسئولیتش محدود روخام آماده گردیده است از آن خود میکنند. تا به حال یگان اشتراکچی جایزه را از آن خود نکرده است و ما فکر میکنیم که شاید امروز از میان شما نفر پیدا شود و این جایزه را از آن خود کند. بیننده های ما میتوانند برنامه ما را در سامانه یوتیوب نیز پیگیری کنند. اگر نافهمی نباشد، همگی با شرط های برنامه شناس شده باشد، پس دوستان عزتمند ما دور اولی شو برنامه ذهنی میزانی خیرات را جهت انتخاب نمودن 3 اشتراکچی آغاز میکنیم. رفتیم. جایزه عالی جمهوریوی در ساحه علم و تکنیکا به نام کدام عالم، فیلسوف، طبیب و دانشور بزرگ تاجیک گذاشته شده است؟ کلمه از 4 حرف عبارت است.
ба номи абуали ибн сино. шумо ин ҷоизаро дар куҷо дидед ё фаҳмидед? дар соҳаи тиб, дар соҳаи илму илм олими барҷаста мо абуали ибн сино ва мо ҳостем ки шоки сино бошад. ба ифтихорашон дафт мекубем. воқеан як иштирокчии мо аллакай ба як савол ҷавоби дуруст пешниҳод гардониданд. агар ба як саволи дигар посухи дуруст пешниҳод гардонанд, пас ба даври дуюмро хат мегиранд. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад. шумо ба фикрам ба синамои миллӣ таваҷҷӯҳ доред, яъне беш аз пеш филмҳоро тамошо мекунед, завқ мебаред аз кори баланди филмофарон, ҳунармандон, коргардонҳои мо. филми ситораи дар тирашаб ба рӯзгор ва фаъолияти кадом адиби тоҷик бахшида шудааст? Калима аз 5 ҳарф иборат аст. ин филмро коргардон Абдусалом Раҳимов рӯи навор овардааст ва дар он дар бораи вазъи дигаргуншавии сохти ҷамъият ҳарф меравад, дар бораи пешрафти зеҳни инсоният сухан меравад. мо гуфтем калима аз 5 ҳарф иборат аст. сотим мегӯянд. мутаассифона. марам аз шумо. شاید احمد دانش باشد، زیرا که در زمان زندگی این ادیب و دیگرگونشوی وضع جمعیت به نهایت زیاد شده بود و عموما تفکر مردم در این دوره پیشروی جمعیت خیلی با پیشروی جمعیت زیاد شده بود. بله میگم، یعنی این معارف پروری بزرگ احمد دانش است. دانشان در دل چراغی روشن است و سماوت بر تن تو جفشن است. واقعا دو اشتراکچی ما یک جوابی درست دارند. رسانیدن، پرداختن به اتمام رسانیدن کلمه از 3 حرف عبارت است. اتمام انجام به جا آوردن، کار و کردار، رفتار، عمل، افاده، بیان، آواز، آهنگ، نوا، خوبی، حرکات معشوقه، ناز و کرشمه، عشوه را نیز با این کلمه افاده میکردند. شاید عشق باشد. عشق میگویند. متاسفانه مثلا یک گل دختر با ناز و کرشمه میگوید. ناز کردن؟ ناز میگویند. متاسفانه با اتمام میرسد، با انجام میرسد، با آخر میرسد. اون رو چی میگویند این کلمه رو؟ از 3 حرف عبارت است و این چنین خوبی حرکات معشوقه. راز، ناز و راز. ناز و راز میگویند. متاسفانه ایبا باشد. ایبا. شما کمی نزدیک اومدید. باز چی میگویند؟ ایما. ایما میگویند. آخر با ایما و اشاره، ناز و کرشمه با ایما میآید. اما ما باز گفتیم که این کلمه آهنگ، نوا، اتمام انجام، به جا آوردن، یعنی به آخر میرسد، به انجام میرسد. اون رو چی میگویند؟ ادا گفتند. آخر زاهدان در کار دنیا کاهلند، در ادای کار عقبی قائلند گفته است بلخی. بله جواب ما واقعا این کلمه ادا بود. ناز و ادا میگویند. آخر ناز و کرشمه با ناز و ادایش می اومده است این گل دختر. سوالی نوبتی رو ما پیشنهاد میکنیم اکنون. حرکت، گردش کلمه از 4 حرف عبارت است. مجازاً گردون، چرخ، خاکریزه، چنگ و غبار. مجازاً غم و اندوه شخصی دومی فعل رو میگویند. باز این کلمه گفتیم از 4 حرف عبارت است. کی وریانت داره؟ گرد. گرد میگویند. گردون رو گرد. سیر باشد. کندان سنگ بر روی زمین گرد، با آن مدت که یاقوتش توان کرد. بله گفته است. بدین واقعا این کلمه گرد بود. بیان چگونگی چیز، تصویری حال، صفت و شرح حال کسی کلمه از 4 حرف عبارت است. تعریف، توصیف، مدح، تصویر کردن خصلت‌های خوبی کسی را یا چیز را بیان کردن. خاصیت، صفت، خصلت کلمه از 4 حرف عبارت است. گفتیم ثنا میخونید شما. متاسفانه یعنی گفتیم توصیف، مدح میکنید، ستایش میکنید. وصف باشد. وصف چنان بوده است وصفش چون سراب که نه آب است و میماند به آب. گفته است فخرالدین گرگانی. واقعا یک اشتراکچی ما علاقه امکانیتی 100% پیدا کردن تا اینکه در دوره دوم
اشتراک بورزند. ساحل آب نامی مملکت در بین النهرین بین دریاهای دجله و فرات و غرب جنوب ایران کلمه از 4 حرف عبارت است. نامی مقام نهم 12 مقام و مقام ششم 6 مقام. ایران. متاسفانه این دولت عراق است. عراق؟ بله. یعنی میان دجله و فرات عراق واقع شده است. عراق و فارس گرفتی به شعر خوشحافظ، بیا که نوبت بغداد و وقتی تبریز است. بله واقعا این کلمه عراق بود. کلمه احترامی است در دولت ترک عثمانی که وقتی مراجعت به بزرگان استعمال می شود و گاه به آخر نام ها علاوه می گردد. آقا، جناب. قهرمان لطیفه های خلقی که همچون شخصی حاضر جواب، شوق حاصلگوی و گاه ساده لوح و گل تصویر می یابد. افندی. افندی گفتند به افتخارشان کرد. در حقیقت این کلمه افندی بود. همینطور دوستان عزتمند، ما سوالهای خودمان را پیشنهاد کردیم و اشتراکچیان نیز خیلی هم فعالیت خوب نشان دادند. دانش و مهارت خویش را سر سوالها اندیشیدند، پیشنهاد کردند، واریانت‌های خوب و جالب. و همینطور ما 3 اشتراکچی را انتخاب کردیم. 3 اشتراکچی که واقعاً با دانش و مهارت خویش تکیه کرده پاسخهای دقیق پیشنهاد کردند. با دیگران میگویم شما دل آزرده نشوید. در پیش باز هم موسم‌های دیگری برنامه است و ما باوری داریم که شما باز می آیید و در این منبر، در این میدان دانش و مهارت خویش را نشان میدهید. برای آمدن‌هایتان، برای دستگیری‌هایتان اظهار سپاس. خوش آمدید. دوستان عزتمند، شما دور دوم شو برنامه ذهنی میزانی خیرات رو تماشا میکنید. همین طور ما 3 اشتراکچی که در دور اول نسبت دیگر همتایانشان بازی خوب نشان دادند و به مقدار زیادی سوالها انیقترش به 2 سوالی جواب درست پیشنهاد گردانیدند انتخاب نمودیم و اکنون فرصتی است تا با آنها شناس شویم. البته با سردار دسته تا جای ما شناس شدیم و اکنون مرامت درباره فعالیت امروزه دانشجویی، دستاوردها، عموما چگونه پیشروی‌های امروز در فعالیت دانشجویی به نظر می‌رسد؟ مرامت. سلامت باشید. من بار دیگر خودم معرفی می‌کنم. جمالدین زاده سوربن هستم. دانشجوی کورس دومی فاکولته تکنولوژی و اینواسیونی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان با نام اکادمیک محمد اسیمی. چون دیگر جوانان کشور در پی دانشورزی و از خود آمدن علم‌های زمان هستم و همچنین اشتراکچی آزمون جمهوری فروغ سپیدانه کتاب هستم باشم و در پی آماده شوی به این آزمون هستم. بهترین و اعلام گردیدن 20 ساله آموزش رشد فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف از جانب پیشوای ملت محترم امام علی رحمان برای شما جوانان به واسطه دانشگاه تکنیکی تاجیکستان در سمت نائل شدن به دستاوردهای نو به نوع علمی چگونه پیشروی‌ها به میان آمد؟ خیلی که پیشوای ملت 20 ساله رشد فن‌های دقیق را اعلان کردند. در این زمینه همچنین آزمون جمهوری علم فروغ معرفت را در بین فن‌های دقیق اعلان نمودند. در دانشگاه ما نیز خیلی پیشروی است، زیرا که ما از این آزمون و این 20 ساله به ربط داره به دانشگاه ما که دانشگاه تکنیکی تاجیکستان اساساً از روی اختصاصات فن‌های دقیق در اینه که متخصصان آماده می‌سازد و در دانشگاه ما نیز این روند خیلی اوج کرده است و آمادگی به این دو یعنی که آزمون و 20 ساله فن‌های دقیق خیلی خوب است در دانشگاه ما. و با اشتراکچی دیگر شناس میشه. مرحمت. من رحمانقلوف تاج‌الدین دانشجوی سال دوم فاکولته ساختمان و معماری دانشگاه تکنیکی تاجیکستان هستم. همچنین اعضای جمعیت علمی دانشجویان دانشگاه تکنیکی هستم. در بسیار چاره‌بینی‌های دانشگاه به واسطه شرکت می‌ورزیم و سهمگذار هستیم. فخر از آن دارم که در یکی از دانشگاه‌های با نفوذ تاجیکستان طبق کوتای پرزیدنتی تحصیل کرده ایستادم. بهترین. و با اشتراکچی دیگر شناس میشه. مرحمت. قوازاده لطف‌الله هستم. دانشجوی کورس اول فاکولته انرژتیکی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان با نام اکادمیک محمد اسیمی. امروز در دانشگاه ما بخشیده به اعلان کردن به 20 ساله آموزش فن‌های طبیعی دقیق و ریاضی
آزمون جمهوری علم فروغ معرفت در سطح بلند گذارنده شد و حالا که دور دانشگاهی آن جنبش گردید و بهترین ها به دور نهایوی را خط گرفتند. اما روزه کوشش استادان برای تیار نمودن متخصصان بلند اختصاص زیاد می باشد تا که دانشجویان ما سهم در پیشرفت تکنیک و تکنولوژی نوین مملکت گذاشته باشند. البته ما با جرأت، با قدرت، با دانش یکایک شما باوری داریم و اطمینان به آن می‌ورزیم که شما در آینده بهترین متخصصان ما میشوید و برای پیشرفت علم و تکنیک توجیک سهم ارزنده میگذارید. لطفالله تاج‌الدین و سوربن سه اشتراکچی خیلی هم فعال و ما در دور دوم نیز از شما امیدهای کلان داریم و باوری داریم که در میان شما یک رقابت بسیار هم جدی سالم به میان می آید و شما بازی خیلی هم جالب رو منظور بیننده ها می گردانید و یادآور میشیم که در دور دوم ما به هر اشتراکچی 3 سوالی پیشنهاد میکنیم. نفری از شما به مقدار زیادی سوال ها پاسخ میگرداند، بعد دور سوم رو خط میگیرد و در دور سوم با اشتراکچی انتخاب شده 4 سوال پیشنهاد میکنیم و در صورت پاسخ گردانیدن به مقدار زیادی سوال ها انیخترش با 4 سوال برنامه ما همین شاه جایزه ما رو از آن خود میکند. خلاصه ما با هر سه شما برار میخواهیم و باوری داریم که شما تلاش بسیار خوب و ارزنده میکنید. سوال اول رو ما از کی آغاز کنیم؟ از لطفالله، سوربن و یا تاج‌الدین؟ از سوربن میگوید از من آغاز کنید. سوال اول چنین از سوربن: درخت کوهی به ثمر که چوبی سخت و پوستی سرخ دارد کلمه از 6 حرف عبارت است. نام قدیمه سیستان. این نوع درخت در کوهستان ما نیز میروید. کلمه گفتیم از 6 حرف عبارت است. در ادبیات این کلمه معنای زیرک را هم افاده میکند. به معنای عاقل، با فراست، دانا، تیزفهم هم می آید. همین قدر معنی ها را در خود داشته است این کلمه. خواهید از وقت استفاده برید. بله. شما برای فکر کردن 10 ثانیه وقت در اختیار دارید تا اینکه فکر کنید و پس آن گزینه یا واریانت های خویش را پیشنهاد کنید. وقت رفت. وقت به انجام رسید. سوربن چی میگفتند؟ شاید سرو باشد. سرو ما گفتیم کلمه از 6 حرف عبارت است. خلاصه یگانه جواب هست یا نه؟ نه نیست. متاسفانه میگویند جواب نیست. میگویند سوربن چنان بگیریم اگر دوست باری من ندهد که خاره خون شودند در شخ و زرنگ زغال بوده است. یعنی این کلمه زرنگ بوده است. آدمی عاقل، دانا، تیزفهم را باز شخصی زرنگ میگفتند. یعنی انسانی بسیار زرنگ بوده است میگویند. هیچ گپ نه. حالا 2 سوال دیگر باز در پیش است. سوال نوبتی پیشنهاد میشد با تاج‌الدین. نان جواری یا ارزن کلمه از 6 حرف عبارت است. انگشت افروخته شده، انگشت سوخته، سرخ شده، اخگر، لخچه. سرخی که زنان برای آرایش بروی میمالند. یک نوع ماهی را همچنین مینامند. همین قدر معنی ها را این کلمه در خود نهان دارد. چی میگویند اکنون؟ شما باری به ماهیداری رفتید؟ بله. رفتید. شاید این گونه ماهی به شخص شما اومد یا داشتید. کلمه از 6 حرف عبارت است. زغاره باشد. زغاره میگویند. چه خیل؟ ما گفتیم سرخی که زنان برای آرایش بر روی میمالند. وریانت من زغاره. زغاره میگویند. انگشت افروخته شده معنی زغاره را افاده میکند؟ من تخمین میکنم که چنین باشد. نان جواری یا ارزن چی؟ تخمین من همین است. یعنی واریانت یگانه این زغاره است. تغییر دیگر نمیدیم. نمیگویم. رفیقان من با زر و ناز و نعمت، منم آرزومند یک تا
زغاره گفته است ابو شکوری بلخی. بله واقعا این کلمه زغاره بود. و سوالی نوبتی پیشنهاد میشد با لطفالله. درختی همیشه سبزی بعض کشورهای گرم. کلمه از 6 حرف عبارت است. میوه آن درخت را در نمک خوابانده خام میخورند و از آن روغن میکشند. در صنعت خوراکواری و طب استفاده میشود. با علاوه پسوندی ا نامی دخترانه میشود. 10 ثانیه وقت در اختیار دارید. شاید نام یگان دختر را به خاطر میارید. وقت رفت. وقت به انجام رسید لطفاً. چی میگفتند این کلمه رو؟ به این سوال جواب ندارم. یگام تخمین من گفته نمیتونم. ندارم میگویند آخر جواب. مقدار برگ زیتون در منقار گرفتم مراجعت نماد آمده است در روضة الصفا. این کلمه زیتون بوده است. اگر با آن پسوندی علاوه میکردیم زیتونه میشد. متاسفانه شما نه زیتونه رو به خاطر آوردید نه زیتون رو. هیچ گپ نیست. سوالی نوبتی پیشنهاد میشد با سوربن. سوال چنین است سوربن. آن که در وقتی طلب کردن یافته دادن چیز یا کسی را به ذمه گرفته است. ضامن کلمه از 5 حرف عبارت است. آن که اجرای کار یا وظیفه را به جای کسی دیگر به ذمه خود گرفته است. ضمانت دادن، به گردن گرفتن، گرفتن کار، عمل یا چیز را چی میگویند؟ شما برای فکر کردن 10 ثانیه وقت در اختیار دارید. وقت رفت. وقت به انجام رسید. چی میگفتند؟ کفیل. کفیل؟ کفیل. این جواب یگانه است. ضمانت دهنده اون که در وقت اجرای کار و طلب میکند چیزی رو کفیل. کفیل میشود. تمام دیگر. چون کفیل من شد او در کارها پس چرا چون خرکشم من بارها گفته است. جلال الدین بلخی. واقعا این کلمه کفیل بود. سوال نوبتی پیشنهاد می شود با تاجدین. سوال چنین است. در ادبیات شناسی نوعی صنعت سخن است که نویسنده یا گوینده کلمه و عباره را غیر از معنای اصلیش به معنای غیر اصلیش که منطقاً و تشبیهاً با آن نزدیک است کار می‌فرماید. کلمه از 5 حرف عبارت است. سخنی که در آن مقصدی اصلی پنهان باشد. رمز، اشاره، سخن پیچینگ‌آمیز، پیچینگ زدن یعنی مجاز باشد. مجاز باشد. مجازن میگوید یعنی. بله مجاز. کلمه مجاز. در آن مقصدی اصلی پنهان است ما گفتیم. 10 ثانیه وقت در اختیار دارید تو اینکه فکر کنید. وقت رفت. وقت با انجام رسید توجین. چی میگفتن؟ من مقال باشد. مقال. جواب یگانه مقال. تمام. بله. تلقین درس اهل نظر یک اشارت است. گفتم کنایت و مکرر نمی کنم. این کلمه کنایه بوده است. شما کنایه میزنید. سخن پیچینگ‌آمیز میگوید و کنایه میزنید. سوالی دیگر پیشنهاد می شود با لطفاً. فقیر بینوا به چیز قشاق کلمه از 6 حرف عبارت است. تماما از تاب و توان ماندن ناتوان عاجز بیچاره را چی میگویند؟ فقیر بوده است، بینوا بوده است، بیچاره بوده است، از تاب و توان مانده بوده است
گفتیم کلمه از 6 حرف عبارت است. 10 ثانیه وقت در اختیار دارید تا اینکه فکر کنید و پس آن جواب خویش را پیشنهاد گردانید. وقت رفت. خب وقت به انجام رسید لطفاً. قشاق. ما گفتیم قشاق به چیز. درویش. درویش شخصی از ملک دور افتاده، یعنی که به چیزه. به مثلی همین در اثری 4 درویش آمده است. شخصا در حقیقت به چیزه هستند. در اثری جواب یگانه درویش. این که خواهی داد بخشی غم به مسکینان خویش، چون منت مسکین ترم اول مرا فرما نصیب. گفته از کمال خجندی، یعنی مسکین بوده است این کلمه. هیچ گپ نه. سوالی دیگر پیشنهاد می شود به سوربن. سوال چنین است سوربن: به رواجی و به خریداری چیز به رونق به شومتری کلمه از 5 حرف عبارت است. بازاری که در آن به متاع خریدار کم است یا هیچ است، مالی که کسی نمی خرد، پیدا نشدن خریدار به مال، با سبب مال کارخانه به خریدار ماندن کارخانه از کار می ماند. از وقت استفاده می‌کنم. شما 10 ثانیه وقت در اختیار دارید تا اینکه فکر کنید. وقت رفت. وقت به انجام رسید. سوربن چی میگفتند این کلمه رو؟ صفت. صفت. تمام همین است جواب یگانه. تغییر نمیدیم. بدو چشم نرگسینت، بدو زلف عنبرینت، بدو لعل شکرینت که کساد شکر آمد. گفته است شمس تبریزی. این کلمه کساد بوده است. هیچ گپ نه. هیچ گپ نه. سوالی دیگر پیشنهاد می شود با تاجیدین. جایی به هم پیوستن دو چیز یا دو عضو بدن کلمه از 4 حرف عبارت است. واسطه به هم بستن چیز گیره، رشته، زنجین، زولانه، مانع، حائل، بندوبست، سد، دیوار، قلف، زبانه قلف، مجازاً مکر، حیله، نیرنگ، فریب، دام، علاقه، وابستگی، مناسبت، پیوند، کمربند، میان بند را نیز میگفتند. بند باشد. خود کلمه بند باشد. چه خیلی بند؟ بندی دست، بندی پا گفتم جایی که پیوست میشه بگه بند. شاید بند باشد. شاید بند باشد میگن. ما گفتیم دیوار، سد. وصل باشد. وصل. شما دو واریانتی بسیار جالب پیشنهاد کردید. بند و وصل. کدامش را اکنون یگانه انتخاب میکنیم؟ شما 10 ثانیه وقت در اختیار دارید تا اینکه فکر کنید و پس آن جواب یگانه خویش رو پیشنهاد کنید. وقت رفت. جوابی من این کلمه بند است. بند است. بله بند. دام رو نیز بند میگویند. دام رو با وسیله بند ساخته میسازند. جواب یگانه بند است. بله. وصل نیست. نه بند. بیکشایی زیبند پایش را، فرش سازی زلاله جایش را. گفته است مشفقی. با افتخارشان کف میکنیم در حقیقت این کلمه بند بود. سوالی آخرین دوری دوم پیشنهاد میشود با لطفالله. شما فیلم حسن عرابکش رو تماشا کردید؟ پورا نه. پورا ندیدید؟ نه. ولی واقف هستید و شاید میدونید درباره این فیلم چیزی.
ана ҳамин филм аз рӯи асари кадом адиби тоҷик рӯи навор омадааст? Калима аз 10 ҳарф иборат аст. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Мирзо Турсунзода. Мирзо Турсунзода аст? мо гуфтем калима аз 10 ҳарф иборат аст. Турсунзода. Мирзо Турсунзода шояд аз рӯи асарам бошад. Турсунзода. тағйир намедиҳем. Не. аз вақт Истифода намебарем. ҳар куҷое буд Турсунзода Мирзо халқ буд, ҳар куҷое халқ буд Мирзои Турсунзода буд. бале, воқеан ин калимаи Турсунзода буд. дӯстони иззатманд, ҳамин тавр даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад ба анҷом расид. бачаҳо бисёр бозии хуб нишон доданд. Сорбон ва Лутфулло тавонистанд ба як саволи ҷавоби дуруст пешниҳод гардонанд ва Тоҷиддин бо имкониятҳо, бо донишу маҳорате ки доштанд, тавонистанд ба 2 савол посухи дуруст пешниҳод гардонанд. ҳамин тавр Тоҷиддин иштирокчии даври сеюми шоу барномаи зеҳнии Мизони Хирад мешаванд. ба ҳардуи шумо изҳори сипос ва аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, инчунин аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони сенамо ба шумо диплом, сипоснома ва инчунин китобҳои хонданӣ тақдим мегардад. бачаҳо, дар ҳақиқат шумо бозии хуб нишон додед ва имрӯз аз рафиқатон, дӯстатон Тоҷиддин кам набудед ва мехостам акнун андешаҳои худатонро кӯтоҳ роҷеъ ба бозии имрӯзаи барнома бифаҳмем. яъне аз нигоҳи шумо бозии мо чӣ гуна ҷараён гирифт? Марҳамат. имрӯз бозӣ хело хуб ҷараён дошт ва мо аз бурдбории рафиқамон хело шод ҳастем ва барояш дар даври сеюм муваффақият мехоҳем. ҳолон ҳастем ки ба он шоҳҷоизаи ҳамин барнома ноил гардад. то хеле ки шумо хеле то ягон нафар ин шоҳҷоиза бале, ба даст наовардааст ин шоҳҷоиза. мо умед мекунем ки Тоҷиддин ин шоҳҷоизаро ба даст меорад бо он дониши ки дорад дар сари худ. ва ин барномаи хеле хуб аст ва ба ҳама тавсия медиҳем ки омада иштирок варданд дониши худро, яъне ки тарзи тафаккури, яъне ки ақли худро дар ин озмун санҷанд дар ин барнома. ташаккур ба шумо Сорбон. бисёрам андешаҳои самимӣ гуфтанд, ба дӯсташон меҳрубонӣ зиёд карданд. ва акнун Лутфулло чӣ мегӯянд? Марҳамат. ба Тоҷиддин дар даври дигар муваффақият мехоҳам, инчунин ба тамоми мардуми шарифи Тоҷикистон ки дар пеш бузургтарин ҷашни миллии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аст, онҳоро табрик гуфта ба тамоми мардуми шарифи Тоҷикистон сарбаландӣ, саодатмандӣ ва рӯзгори некро таманно дорам. Ташаккур. мо низ ба табрики шумо ҳамроҳ мешавем ва шуморо барои якояки мо шумо боиси ифтихор аз 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик мегӯем ва инчунин рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ки чанд рӯз қабл гузашт барпо шуд, бисёрам дар сатҳи баланд шуморо табрик мегӯем ва боварӣ дорем он ғайрат, он дониш, он маҳорате ки шумо доред дар ҳақиқат боз ҳам дар нашрҳои баъдии барнома меоед, нишон медиҳед ва дар ҳамин минбар бозиҳои хубу ҷолибро манзури алоқамандони барномаҳои мо мегардонед. барои омаданҳоятон изҳори сипос. хуш омадед. дӯстони иззатманд, шумо даври сеюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро тамошо мекунед. ҳамин тавр Тоҷиддин Раҳмонқулов дар баробари 6 нафар истодагарӣ намуданд, ба саволҳо посухи дуруст пешниҳод гардониданд ва имконият пайдо карданд то ин ки ба ин зинаи ифтихорӣ биёянд. хулоса мо дар ин давр ба Тоҷиддин 4 савол пешниҳод мекунем. дар сурати посухи дуруст гардонидан ба 4 саволи барномаи мо диплом, китобҳои хонданӣ ва инчунин шоҳҷоизаи моро ки аз ҷониби устозҳои бисёр ҳам моҳиру чирадасти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди рухом омода гардидааст, аз они худ мекунанд. ба Тоҷиддин барор мехоҳем. Тоҷиддин беш аз пеш фикр кунед, фақат ва фақат ба донишу маҳорати хеш такя кунед. ташаккур. қутии чӯбини мурабба ва махрути шакл ки аз сурохи поёни он ғалла оҳиста оҳиста ба сурохи санги осиё рехта орд мешавад. калима аз 3 ҳарф иборат аст. жола, яхча чунин мегӯянд. китоби паст, фурӯмоя, макор, ҳиллагар, шаттоҳ, беҳаёро низ калимаи мазкур ифода мекардааст. шумо боре раванди орд шудани ғалларо дидед? бале, дидам. дидед? анамин қутии чӯбӣ небудааст ки
аз сурохи поёни он ғала оҳиста оҳиста ба сурохи санги осиёр мерехтааст ва орд мешудааст. Анаминро чӣ мегӯянд? Калима аз 3 ҳарф иборат аст. гуфтем 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. Тоҷиддин чӣ мегӯяд? дур. тағйир намедиҳем. Не. карда аз қуфли зулф марғулон баҳри дулию фитнаи дулон. این کلمه دور نه بلکه دول بوده است. متاسفانه. هیچ گپ نی. سوال‌های دیگر پیشنهاد می‌شوند. بلندی در قسم درآمدگاه خانه، قسم پایانی چهارچوبه در، پاییندری درآمدگاه خانه. کلمه از 6 حرف عبارت است. چوب زرین در یا دروازه، کفشکن، پایانی خانه، دربار، درگاه، بارگاه پادشاهی، بند آب، مانع جریان آب، با کسی رفت و آمد خود را بس کردن. آستانه. چخیل آستانه؟ آستانه. آستانه در میگویند کو؟ آستانه در میگویند. تغییر نمیدیم. نه. مرا سر است بر این آستانه تا هستم، سری من است و همین آستانه میگویم. بله، واقعا با افتخارشان کف میکنیم. در اخر این کلمه آستانه بود. سوال نوبتی پیشنهاد می شود. کمال‌الدین بینایی در برابر ایجاد اثرها چون مثنوی بهروز و بهرام، قصیده مجمع الغرایب، اثرهای تاریخی شیبانی نامه، فتوحات خانی، دیوان اشعار همچنین آهنگ‌ها داشته است. یکی اش صوت و نقش است. دیگرش کدام است؟ کلمه از 7 حرف عبارت است. قسمت اول این کلمه رقم است. 6 مقام باشد. 6 مقام. جواب یگانه 6 مقام است. بله. تغییر نمیدیم. نه. متاسفانه این کلمه 6 مقام نه بلکه 9 رنگ بود. هیچ گپ نی. سوال دیگر. آواز، خوانش خوش، فارم و موزون. کلمه از 4 حرف عبارت است. آهنگ، مقام، نغمه، نوار آواز. چی میگویند؟ صوت. صوت. در باغ به نوروز دیرم ریزان است، بر ناروران لحن دلانگیزان است. این کلمه لحن بوده است. هیچ گپ نی. یعنی آواز، خوانش خوش، فارم و موزون، لحن شیرین. با لحن شیرین بیان میکنه شما شعر یا آهنگ بسیار خوبی خودتان را. هیچ گپ نی. ولی امروز واقعا شما یکی از اشتراکچیان بسیار هم بهترین فعال در برنامه امروزه میزانی خیرات بودید. برای اشتراک بسیار هم جالب و ارزنده به شما اظهار سپاس. از جانب ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه به شما دیپلم و اینچنین از جانب مؤسسه دولتی تلویزیونی سینما کتاب‌های خواندنی تقدیم می‌گردد و باوری داریم که این کتاب‌ها برای پیشرفت ذهن شما، برای تقویت و یافتن حافظه معنوی شما مساعدت می‌کند. تاجدین در حقیقت شما بسیار هم اشتراکچی خوب بودید و اکنون چی تأثیرات است، چگونه اندیشه های است راجع به بازی امروزه اشتراک دیگر دوستانتان، رقیبانتان؟ مرحمت. در مورد دوستانم چنین گفتنی هستم که آنها نیز در این برنامه خیلی فعال بودند، ولی مهم اشتراک است، غالبیت نیست. ما خوب اشتراک کردیم، دانش خود را سنجیدیم و آنها نیز دانش خوب دارند و اینجا خود وقت کمتر بود، کمی حاضر جوابی بود. برای همین احتمال دارم که آنها کمی به سررسومیگی راه دادند. البته باید بگویم که در این منبر هیچ کس بهتر و برتر نیست. همه ما برابر هستیم و فقط ما چند لحظه به هم می آییم و دانش خود را در جستجوی کلمه ها می سنجیم
ва имрӯз бозии шумо хеле ҳам хуб буд аз дӯстонатон низ ва боварӣ дорем ки шумо бо ҳайати дигар бачаҳо боз меоед дар мавсимҳои дигар ва чунин иштироки хубу ҷолиб манзури бинандаҳо мегардонед. ташаккури зиёд. ва ҳарчанд ки шумо имрӯз шоҳҷоизаи моро аз они худ накардед ва боварӣ дорем ки барои ба даст овардани он албатта ки талош мекунед дар барномаҳои дигар дар мавсимҳои баъдӣ. ҳамин тавр дӯстони иззатманд мо омадем ба анҷоми шоу барномаи зеҳнии Мизони Хирад, чун ҳамеша саволи тамошобинро пешниҳод мекунем. Акнун ризомандӣ, хушнудӣ, қонеӣ, розигӣ ба чизи кам, кифоя, басандагӣ. калима аз 6 ҳарф иборат аст. нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро ба муассисаи давлатии телевизиони синамо пешниҳод мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. бинандаҳои мо метавонанд барномаи моро дар сомонаи YouTube низ пайгирӣ кунанд. дар ҳамин ҷо дӯстони иззатманд барномаи мо ба поён мерасад. То дидори навбатӣ ба шумо сиҳатбандӣ ва сарбаландиҳои бардавом таманно дорем. хайр.